اردوغان نیز یک خود اردوغان جزء اخوان المسلمی هستش که ایده خودش رو از یوسف قرضاوی میگیره و همینطور که حسن البنا یا سید قطب و اسلامگرایان افراطی بر این هستن که به چه گونه عمل بکنن. یک اینی که درویی رو شما میبینید در اردوغان، یکی اینی که از یک طرف در ناتو هست، از طرف دیگه میاد چیکار میکنه؟ میاد میگه که بله ما در ناتو هستیم، میخوایم در اتحاد اروپا بیاییم، ما رو قبول بکنیم و پذیرا باشیم، ولی فرموش کردن که 1.5 میلیون ارمنی رو آمدن قتل عام کردن در جنگ جهانی اول، همین عثمانی ها و ترک های بهش میگن جوان و آنچه که یعنی آمدند و ترکیه جدید رو آمدند تأسیس کردند. فراموش میکنیم که اینها حاضر نیستند، اتحاد اروپا حاضر نیست ترکیه رو با تمام آنچه پیشینه که داشته قبول بکنه. دو، بازی که در حال حاضر راه انداخته، از یک طرف میگه من با اروپایی هستم، میخوام به اروپا اتحاد اروپا را قبول، از طرف دیگه باعث و بانی با ورود داعشیان و اسلامگرایان افراطی برای جنگیدن در و به خاک و خون کشیدن مردمان کرد چه افرادی بودند؟ خودت در از ترک ها بودند که آمدن و وارد سوریه شدند و اجازه میدادند یکایی که پیکارجوان از این طریق وارد بشن و بجنگن در قبال داعش و مرکز داعش و مرکز دولت اسلامی فی العراق فی الشام و القاعده و غیره مرکزش در کجا بود؟ المصری و غیره، 9 تا خانوم بن لادن در تهران هستن و دارند زندگی خودشون میکنن. یعنی که آنچه که حتی قاسم سلیمانی به عنوان یک پاتریوت آمدن نام اون رو بردن، حالا بگذاریم از افشاگری های ظریف در آنچه که ضبط شد و پخش شد بود و غیره، میدان و دیپلماسی که دیپلماسی رو فدای میدان کردن، الان ما شاهد آن هستیم که میلیاردها دلار، حدود 60 تا 7 حدود 150 میلیون دلار 30 میلیون دلار در صاحب جهاد اسلامی کمک میرسونن، تا را بیش از جناب نوریزاد گفتن بیش از 2 میلیارد دلار از بیت رهبری و پولهای نفتی که میبایست به ایرانیان برسه، برای واکسیناسیون برسه، به اینا رسه، جهاد اسلامی رسیده، به مخصوصا جهاد اسلامی و حماس رسیده که با اسرائیل سر جنگ دارن. و فراموش ما نباید بکنیم که آنچه که برای سیاست صدور انقلاب و گروه های تروریستی و نیابتی سعی بر این داشتن که بیان و تهدید برای اسرائیل باشن و پهپادهای خودشون رو و دانش خودشون رو در اختیار آنان بذارن که در با اسرائیل بجنگن، در حال حاضر به کجا انجامید؟ آنان فلسطینیان که در حال حاضر در غزه هستن برای ساعت 1 دلار دارن کار میکنن، وقتی که میرن تونل هایی رو دارن نشان میدن که دارن یعنی میکنند، در روز ممکنه مثلا روزی 100 دلار در اختیار اینها بزنن که ده ها ساعت میان، از 24 ساعت میان کار میکنن که بتونن خرج محتاج خودشون بدن، به جای اینکه بیان راه حلی برای بیکاران خودشون پیدا کنن، دانشگاهین خودشون پیدا بکنن، نخبگان خودشون پیدا بکنن و مملکتشون رو، همینطور که اسرائیل بعد از 73 سال بعد از 2 سال بعد از جنگ جهانی دوم و هولوکاست اومد صاحب و 6 میلیون از جمعیت خودش، 1/3 جمعیت خودش رو از دست داد، چیکار کردن فلسطینیان؟ نه فقط که آمدن عرب و اسرائیل، 7 ارتش آمدن به اسرائیل حمله کردن 1947، فلسطینیان نیز به خاطر اینکه فرهنگ سیاسی ندارن، هنوز کنوز اندر خم یک کوچن و در جهل مرکب و خرافه پردازی و دشمن پردازی اسرائیل هنوز باقی موندن، ولی آنانی که برحال به این نتیجه رسیدن که با تروریسم و زیر سوال بردن موجودات اسرائیل
به جایی نمیشه انجامید، همینطور که کشورهای اماراتی و کشورهای اسلامی و عربی به نتیجه رسیدن که باید موجود اسرائیل به رسمیت شناخت و سعی بر این داشته که هژمونی که در حال از نظر پزشکی، از نظر فناوری کشاورزی، آبیاری غیره و اینها ایجاد کرده رو بتونن صادر بکنن، دیگه آن نیست که بیان و صدور انقلاب تروریستی به جهان باشه، بلکه امروزه اهمیت خاصی داره که به چه گونه ما فناوری های خودمون، دانش خودمون رو، اندیشه خودمون رو در آزادی یکایک افرادی که در بردگی و بندگی هستن بیایم اعلام بکنیم. و این روزها روزهای پر مخاطره هستش که چه از نظر بنبست سیاسی اسرائیل، چه از نظر مسائلی که در خاورمیانه داره میگذره و چه از نظر برجام دو که سعی بر این دارن هنوز ادامه بدن و دور زدن تحریم های اقتصادی رو که اعمال شده بر روی جمهوری اسلامی. و ما آرزو بر این داریم که دست به دست یکدیگر بدین، چه استادان، چه روزنامه‌نگاران، چه افرادی که در حال حاضر برنامه ما رو میشنوند، پیشنهاد خودشون رو بدن و یک بحث و گفتگوی رو شروع بکنن. خودشون به اون دانش و بینش حتما از نظر سیاسی رسیدن که میتونند خرافه زدایی بکنن، اسلام زدایی بکنن و آنچه که اندیشه‌ای که ما 7000 ساله ایران و ایرانگرایی داشتیم دیالکتیک بوده، نه سیاهی و سپیدی، بلکه سیاهی رو کنار بزنن و روشنایی در از بیاد و چیره بشه بر تاریکی امروز، همینطور که بهار عربی آمد و به پاییز اسلامی انجامید. ما ایرانیان هستیم که این مسئولیت پذیری رو باید داشته باشیم که جهان اسلام رو، همینطور که بعد از تازیان که آمدن به ایران آمدن و تاختند، که آمدیم اصلا تمدن ایرانی رو آمدیم و اسلامیزه کردیم، امروز نیز همه چی در اختیار ما هستش و ما مسئولیت رو به عنوان ایرانیان هر جای نقاط دنیا هستیم باید در، همینطور که یهودیان به عهده گرفتن بعد از 2000 سال موفق شدن به عرض مودی خودشون بزنن و سرزمین اجدادی خودشون رو بیان آباد بکنن، بعد از 1400 سال نیز ما ایرانیان هستیم باید دست به دست یکدیگر بدیم و بتونیم آزادی، رفاه، تندرستی و عشق به میهن رو در ایران دوباره تجدید بکنیم و تروریسم اسلامی که الان بحث و گفتگو درباره اون هست به جای اون صدور تمدن ایران باشه، صدور ایرانگرایی باشه، جشن و شادی و رقص و پایکوبی باشه و تخت جمشید ما، پاسارگاد ما و آنچه که داشتیم رو بتونیم بازنگری کنیم و به تاریخ خود نیز ببالیم. به امید دیدار، مهرداد رحیمی، کارشناس ارشد امنیت ملی از اورشلیم.